اون رو اگر تاریخ‌های ما بخونن اونجا گفته شده که یهودیان، عیسویان، صلیبیان از کسایی هستند که از زبور از داوود علیه السلام و هر کسی که به خدا و روز قیامت ایمان دارند مؤمن هستند. دیگه در این باره زیاد در جاها گفته شده. مؤمن بودن یعنی چی؟ مؤمن یعنی دین دارن، مسلمان هستن، به خدا ایمان دارن. کسی پیروی به این معنا میشه که امو دین از ما لغو نیست، منسوخ نیست. این با زمان کتابایشان که آمده نه. مثلا در سوره بقره آیه 62 همین چیزا گفته شده تمامش نه. کسانی که به خدا و روز قیامت ایمان دارن پاداششان در نزد خدا محفوظ است. گفته پیغمبر بگویید به کسانی که به عیسی و موسی و یهودیان و صلیبیان به طور کل و کسانی که به خداوند و روز قیامت ایمان دارند پاداششان در نزد خدا محفوظ است. اگر شما در اون چیزایی که ما براتون کتابایی که ما براتون روان کردیم شما پابند امو باشین نزد خدا پاداشتان محفوظ است. این در سوره بقره آیه 62 گفته شده. گوش کن تقصیر. در سوره بقره چندین آیه است، مثلا آیه 89 است. گوش کن من فهمیدم گپ شما را. این به همون زمان خودش کسی ایمانی در همون زمان با کتاب خودش ایمان آورد و تسلیم همون پیغمبر همون زمان شد وای مؤمن هست، وای مؤمن، وای مسلمان. ولی من ترا آیتی صراحتاً خوندیسم تقصیر. صراحتاً آیتی. ایتا آیتی ایتا پوشیده نیست. میگه و مای یبتغی غیر الاسلام دینن فلن یقبل منه. خدا گفته سای این آیت ها را همه را ها نویت طرف میمونی و این آیت روشنترین آیت های فلن یقبل منه. از زبان عربی آگاهی داشته باشی. خداوند گفته سای هرگز دین تا قبول نمیکنم. فهمیدید کدام آیت های؟ کدام آیت های و ما یبتغی غیر الاسلام دینن دوری همونجا سوره بقره ده هست. کدام آیت؟ حاضر ببینش و ما یبتغی غیر ببین و ما یبتغی غیر الاسلام دین. کسی غیر دین اسلام رو قبول میکنه. یک چیزایی که شما میگین هر کسی که با همون کتاب در همون زمان ایمان آورد و مؤمن ای اونا همش نجات یافتگیان. پیشگوی خدا و گناهکار نیستن. یکی ای زمانی که قرآن آمد همه دین دیگر منسوخ شدگیان دیگر. اینها دیگر اعتبار زیرا که اینها هم منسوخ شدن هم دیگر تعویل همه اینها دیگر تحریف شدن. در سوره عنکبوت در آیه 46 گفته شده که همراه اهل کتاب به خوبی صحبت کنند. یه تقصیر سوره یونس آیه 44 گفته که هر گروه پیامبر دارد وقت در روز قیامت با پیامبرشان میارن مورد قضاوت از روی کتابشان قرار میگیرن. این بزرگی قرآن ای این بزرگی قرآن که میگه با اینها شما معامله درست کنین. پیامبر میگه من از زمیم فقط از آنی کسی زمی را آزار میته مرا آزار داده. زمی کیه؟ کسی اسلام قبول نمیکنه میگه مرا آزار داده. این بزرگی اسلام ما های تقصیر. ولی این معنی را ندارد که دیگر کسی پایبند زبور و داوود و انجیل باشد اینها هم پگاه پیش خداوند مثل مسلمان واری مرتبه بیان. این آیت ها من ترا آیتی صراحتاً خواندیسم که فلن یقبل منه. بین دوام آیت گوش کن و هو فی الاخرتی من الخاسرین. الله میگه کسی غیر دین اسلام قبول کرد خاسره میدانی ذلیله خاره. خدا میگه برای همین در برابر این آیت برادری عزیز هیچ چیز اینایی که تو میگوی این بزرگی دین اسلامی ما که به همین احترام گذاشته است. ما در سوال سوره نحل بین سوره ممتحنه را بین میگه قریبترین انسان ها به سوی مسلمان ها نصرانی ها هستند. یهودیان قریبترین نفرهایی که به سوی مسلمان این نصرانی ها هستند. حتی نصرانی ها با مقصد دین های ما و شما را اعتراف میکنند و خداوند میگه شما اینها را احترام بگذارید.
این احترام چیزی دیگر است. احترام یکی است، یکی فسخ نشدن. شما میگم مثلا در سوره جاثیه تفسیر من دیگه با شما گپ ندارم. ما چیزی گفته سعد هر روشن کس به اساس کتاب خود نیست، و نگفتیم. فرقه خود خوانده میشه. در سوره بقره همین آیت تفسیر میوی زیرک شدم چخیلی کبیر را کفتی افتی کو هم را بکوبی و زیرک شد ببین خدا خواه خاطر جمع میشه. نه اینم میوی تا این طریق ایمان داره. خیلی سوره بقره در مشکل نیست. سوره بقره ادامهش که شما میگین بعد از 62 در اخلجی آیت آیت 89 گفته شده که برای آنها قرآن نازل شد تا که از کتاب‌هایی که برای خودشان نازل شده بود تصدیق کنند. قرآن را به خاطر از این نازل کردیم که خلاص همه جوابی من همه تفسیر جوابی من همینه. جوابی من همین آیت قرآنی که صراحتاً برای آدمی که این خاک فهمیش داشته باشه دیگر قبول ای تفسیر که خداوند این الدین ایش چی معنی میده؟ این الدین عند الله اسلام. اگر شما را قبول دارم هدف آمده ای بود که همین کتاب‌های دیگه بالای سر ما قبول است. همش قبول است. ما کتاب آسمانی هم کتاب‌های مسلمانی که اگر به تورات ایمان نیاره به زبور ایمان نداشته باشه و مسلمان نیست، زیرا اینها هم کتاب‌های آسمانی هم. ولی از زمان نزول قرآن دیگر اینها اعتبارشون رو گم کردن. تمام دیگر عالم باید همه پیروی از دین اسلام کنن، پیروی از قرآن کنن دیگر. حتی انا امروز ببین در قرآن میگه که حضرت عیسی در سوره حجرات میگه حضرت عیسی برآمد کرد که از بعد من ببین میاد چی پیغمبر میاد اسمه احمد، پیغمبر میاد به نام اسم احمد. حضرت عیسی را خدا گفته است که عیسی همین خیلی برآمد کرد که میآید. همین سخن عیسی در درون انجیل نیست. یعنی دشمنای دین اسلام همینها را برادر عزیز بسیاری از آیات ها را برداشته گرفتن و بعضیش تعریف کردن، دیگرگون کردن. یعنی با دست مردم دیگرگون زین خاطر از این بیبلیایی که در دست یو است، خب اگر یک قسمتش از همون کتاب آسمانی قسمت دیگرش تعریف شده است. زین خاطر که همه برادر عزیز دیگر در برابر این آیت یگان چیز دیگر نقش نمیبازه. این چیزایی که آیاتایی را که مثال میخونند من روز اول در برآمد گفتم که برادرای عزیز شما در نسبت این مردم احترام بگذارید. این مردم قرآن پشتیبانی میکنن که شما حق ندارین که اینها را حقارت کنین، حق ندارین مال اینها را مثال همچون مال غنیمت گفته بگیرین، حق ندارین که مثال حتی به قرآن تا جای آورده است که دخترای اینها را شما نکاح کرده بگیرید، بزنی بگیرید، بگذار جانب اینها نسل بیاد. قرآن میگه و طعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم، طعام اهل کتاب بخورید. چقدر اسلام، دین اسلام برای ما امکانیت داده است که بکنین همین را با اینها رفت و آب کنین. همون را که گفته باید معنا میده که منحل نشده، همون دین از ما فسخ نشده. ادامه داره که از اونها شیخ سعدی میگه آن کس که به قرآن خبر زو نرهی آن از جوابش که جوابش ندهی. تقصیر همیه. آیت قرآن معناش ببین انشاءالله اگر بگم که آرام میشه. من برای شما پگه میگیرم میارم شما. برای فهمیدم گپ شما را. ما میشه چند آیت اگر شریف هست قرآن هست اگر نه تفسیرها. تفسیر مراد سوال همین بزرگ چیه؟ مقصد سوالش چیه؟ مقصدش این است که یعنی حاضر کسی پیروی انجیل هم باشه روز قیامت هم جنت میره. همین خیلی مقصد داره. کافر گفته نمیشه چون به خدا و روز وای قیامت کافر ایمان داره. کتابی است. کتاب هم داره، پیغمبر هم بله داره. وای کافر است بر قرآن، کافر است بر محمد. معنای کافر چیه؟ معنای کافر کفران نعمت کردن. قرآن نعمت است، محمد نعمت است، ولی این قبول این نعمت قبول ندارن. پیغمبر میگه من ترک الصلاه متعمدا فقط کفر.
کسی نماز قصدن ترک میکنه به تحقیق کفران نعمت کرد. نماز نعمت های نخواندش کفران نعمت کرده. کسی قرآن قبول نداره، کسی محمد قبول نداره، اولا دین نداره، دویم نجات پیش خدا نداره، سیوم از این نعمت بزرگ اینها چیکار کردن؟ کفران کردن. فهمیده صاحب برادر عزیز؟ زیرا یک دینی هست که خداوند بین میگه که گوش کن، خداوند میگه که اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. ایش چی معنی داره؟ ایش چی معنی داره؟ اکملت لکم دینکم، دین را مکمل کردم. اکملت لکم دینکم اتممت علیکم نعمتی، نعمت هم رو تمام کردم. قرآن نعمت بود چید؟ که گپ گوش کن. و رضیت لکم الاسلام دینا. وقتی ای تو راضی میشم خودت ده، وقتی ای تو راضی میشم که تو دین اسلام قبول کنی. خدا میگه و رضیتو ببینین راضی میشم، خدا به سوی خودش راضی میشم من ای کی؟ و رضیت لکم الاسلام دینا، از شما وقتی اسلام قبول کنید من راضی میشم. چرا در دیگر کتابا نیست بگه که اگر همین را بگیری من تو راضی؟ میگه اسلام بگی راضی میشم. از این در آیت های صراحتا چی داری دیگه؟ نه خدا فرمانده است که اسلام وقتی که مسلمان شدید تسلیم میشید، با ودانیت خداوند قبول میکنید. خداوند یکتاست. اساس دین لا اله الا الله است. قبول شد. کسی که میگه لا اله الا الله یعنی که به موجودیت یگانگی خداوند ایمان داره. بله. ما شما اونها همگی مومن گفته میشه. ما شما که میگیم لا اله الا الله محمد رسول الله، ما شما مومن و مسلمان هستیم. همین دو فرق در بین ما و مثلا مردمای دیگه هست. قبول. تا به ودانیت خدا و الله از ما راضی می شود وقتی که ما اگر پیرو دین اسلام باشیم. الله از ما راضی می شود وقتی قرآن برای خود کتاب بگیر، کتاب خدا. الله از ما راضی می شود. ببینید قرآن چی میگه؟ میگه قل این کنتم تحبون الله. کسی بگد که من خدا را دوست می‌دارم، میگه درا باورش نکن. شرط داره که کدام وقتی را باور کنه که این آدم خدا را دوست می‌داره. قل این کنتم تحبون الله فاتبعونی. کسی پیرو محمد است اگر دعوا کنه که خدا را دوست می‌دارم، باور کنه که خدا را دوست می‌داره. کسی اگر پیرو محمد نباشد بگه خدا را دوست می‌دارم، باورش نکن. ببینید قل این کنتم تحبون الله فاتبعونی. ارکبین ادامه چی بگه خدا؟ یحببکم الله. اگر کسی را پیرو محمد دیدی، عاشق محمد دیدی، گوش کن، تقصیر نرولی دو. گوش کن، میگه وقتی که تو دیدی که کسی را که پیرو محمد عاشق محمد خدا با چی میگه؟ یحببکم الله، من دوستش میدارم. و یغفر لکم ذنوبکم، گناهاش را میبخش. کیرا؟ کسایی که دوستدار محمد هستند. دوستدارهای محمد دوستدارهای قرآن هستند. دوستدارهای محمد دوستدارهای دین اسلام هستند. خداوند محبت کسی را باور میکنه که او پیرو محمد باشد، او پیرو کتاب قرآن باشد. این خدا گفته است، این من نه. برای همین اسلام بزرگیش که دریای احترام به همه دین گذاشته است. همه دین مسلمان باید احترام کنه، قدر کنه. همین انشاءالله شعار هر کدام ما و شما برادر است. ببین اسلام ببینید که از قبیله نجران مسیحی ها میآیند، مسیحی ها مدینه میان. در صحیح بخاری میگذره، معتبرترین کتاب ما در صحیح بخاری بعد قرآن صحیح بخاری اهل سنت ده. میگه از قبیله نجران مسیحی ها میآیند. خیلی مسیحی معلومه که میان راست مسجد صلی الله علیه پیغمبر رو میگیرند. قطعی پیغمبر چی مصلحتی میکنن؟ خب بعد از آن میگن که حضرت مقصد اجازت هست که ما در درون مسجد خودت
عبادتی همون مسیحی خودمانو بکنیم. اصحاب میگه که اینجا جای اینو نیست. پیغمبر صحاباش میگه اینو چی در عبادت میکنن؟ مقصد یا قبله ما نیست. پیغمبر میگه دعهم، ترکشون کنین، بگذار در همین درون خدا را عبادت کنین. تاریخ بشریت برادر عزیز این خیل دین یاد نداره. تاریخ بشریت این خیل دینه که برای همه انسان بین خون انسان، عزت انسان پیش خداوند، پیش مسلمان، پیش قرآن احترام داره. میگه کی را ببین، انا ابو عزیز عمیر در جنگ بدر، اولین جنگی که همگی 313 مسلمان بود، 3000 زیاد مشرکا بود. همینجا فرشته ها یاردمی پیغمبر دا آمدن، فرشته ها آمدن، همینجا غنیمت زیاد آمد. جنگ بدر در قرآن میگذاره، یا اولین جنگ مسلمان ها هسته. شکست مشرکا در همینجا، همین ابو جهل در همینجا کشتن. خب این عتبه را کشتن، شیبه را کشتن، همون کتای مشرکا را در همینجا کشتگیان. میگه انا وقتی که میگه اللهم صل علی محمد همون وقتی کشتن بعد اسیر گرفتن. یکی از امونا ابو عزیز عمیر بود. ببین خودش حکایت میکنه، مشرک بود. میگه وقتی ما را داشتن، میگه آوردن حتی اسیرها را. میگه پیغمبر خدا محمد صلی الله علیه و چه معامله میکنه با ایو نفرهایی که برای کشتن صحابه آمدن، برای کشتن پیغمبر آمدن. برادرای عزیز این معامله را ببین. میگه خودش خیرما میخورده، ما را نان میداد. اسیرها را در سه بخاری میگذاره، میگه ما را نان میداد. همین ابو عزیز عمیر میگه قسم به بزرگی خدا، میگه شرمنده شدم. میگه وقتی من نان خوردستم، حضرت خیرما خوردستم، همین نان میگه دستم غلطید. میگه نظم پیغمبر بود. میگم تری خم شد در دستم داد، گو بگی تناول کو بخور. ای برادری عزیز، این بشریت این خیل دینه یاد نداره. این معامله زیبایی که پیغمبر ما میکرد، این هیچ کس یاد نداره. برای همین است که الله مهربان این قدر مثال ما را دعوت میکنه که راضی میشم از شما وقتی پیروی دین اسلام شید. غیر دین اسلام نگیرین که قبول تو نمیکنم. به خاطر چی؟ به خاطر تمام خیر مقصد و امروزه جهان امروزه هم مطابق با به همین قرآن است. زین لحاظ برادرای عزیز این آیت های قرآن است. این قصه هایی هستند که اینها در کتاب های معتبرترین ما هست. اینها را ما نمیتونیم که نادیده بگیریم. از مقصد یعنی برادر همین لا اله الا الله میگه بگوی داخل جنت میشه. خیر ما تقصیر ما گپ منزدیم. انا هر کسی که چخیلی که فهمه انشاءالله برای هر یک گپی که ما میزنیم تفسیر قرآن میگه و ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. هر چیزی را که حاجی مرزا در کجای میگوی یقینا ملائکه های دارم که مینویسن، به هر گفتت پیش مدد جواب میگوی. خداوند میگه سوره قاف ده هر گپ ده جواب میگوی. زین لحاظ من چیزی که میگم آیت قرآن میگم، حدیث پیغمبر میگم، خب معنوش در تفسیر خواندم، با زبان دراز گپ میزنم. انشاءالله چیزی که دیدم. برای همین خدا خواهد آنچه که در تفسیرهامون هست، آنچه که در قرآنمون هست، خدا خواهد یکون جایی نمونده است که در اون شبهه یا شک داشته باشیم. یک سوال دیگه اگه اجازه باشه. یک برادر سوال کردم، خودش نامده امور امانت با ما بخواه. میگه مثلا این مردم هست که یک جا در زندگی میکنه، جنگل در زندگی میکنه، اون هیچ با مو شهر و آبادی کدام ارتباط نداره. او نه تلویزیون را میدیده یا رادیو را شنیدگی باشه که وای بفهمه که دین اسلام است یا که بیخی دینا هسته، هیچ چیزا نمیفهمه. او در مخی در خانواده تولد شده، اما کلمه را زندگیش. او چی میشه؟ در سوره انبیا همین آیت هست
که بر کسی که اگر خبری آسمانی رسیدگی نباشد اونها پیش خدا معافند، خدا آنها را میبخشد. ولی فکر میکنم برادر عزیز که این دوری ما دیگه با فکرم جای عذر نمونده. قریب که در تمام جای امکانیت پیدا کردن علاقه شرایطش هست، لیکن اگر به شرط نباشد مثل اون بعضی سیاه‌پوستایی که در بعضی جای زندگی میکنن که تنه عریان میگردن نمیفهمن. حتی ما در تلویزیون دیدم ای بالای آسمان همین امریکانسای با فکرم آمده یک قطعه پپسی را میپرتوین زمین ده، همون هم خیلی نگاه پیش نمیاد میترسن این چی باشه، همین میگیرن و با سروی همون نیزدشون تلاش میکنن ایس اخیر نشید. بعد چی مشورت میکنن میگه ایرا گور کنده کن میکنن گورش میکنن نمیگیره عقلشون ده. شاید همونها از روی همین آیت قرآن بخشیده شوند که زیرا که نیست در اونامو فهمیش درک همون زین خاطر هر کسی که نرسیده باشد انشالله پیش خداوند جوابگر نیست. ولی کسی که اگر گردن کشی کرد و تکبری کرد و ناپسندی کرد و به چشم مثال بسیار پست نگاه کرد خیلی دیگر پیش خدا جواب. حاجی سوال میکنه؟ خب یا سوال همجا برادر میگه انا که صدقه ایخر چی فرق دارد با آدمی که زینوک نزنش طلاق میشه؟ اگر زینا را حلال به شما را طلاق میشه. اگر بانش که برادر زینا نکن خداوند در قرآن گفته لا تقربوا الزنا ولا تقربوا الزنا، شما با زینا نزدیک نشین. مثال همین چیزا اهمیت نده بگه کی میگه همین گپا، خیلی میگوید خدا گفته سای پیغمبر گفته سای شریعت گفته سای. اگر خدای پرده کنه همین چیزا بگه که نه مقصد یگون دیگر منکر شود همینجا دا بعد زن طلاق میشه. عبارای مختصر خودمون میگه و ارتاد و کل منهما فسخ عاجل، هرگاهی که آدم مرتد شود یک گپی کفر بگه در حال زنش طلاق میشه. این مثال یک مسئله دیگر صدقه ای عربیه، خب خیرش هم عربیه، ولی خیر بسیارتر در هر یک معامله هایی که هست استفاده برده می شود. ولی صدقه هم به خودش بعضی جای هایی دارد که بسیارتر صدقه در همین دادن همین استفاده می شود صدقه. ولی خیر در دیگر در نماز میگیم خیره، نمیتونیم بگیم در نماز صدقه. مثال میگیم در روزه خیره، روزه را کسی بداره بسیار خیره، نمیتونیم بگیم که کسی روزه را بداره صدقه. برای همین همون کلمه ها در جاهای خودش مقصد استفاده میشه. و ایلا اگر خیلی بگیری در نگاه هر دوش یک چیزه، فقط فرقش اینه که کلمه خیر در دیگر جای استفاده برده میشه، صدقه در دیگر جای. ای بولوی یک سوال دیگه، ای بولوی نسکی محض کشیدن ممکنه؟ نه، نزد 4 مذهب بالای نسکی محض کشیدن اجازت نیست. نزد 4 مذهب اجازت نیست که بالای نسکی ما محض بکشیم. علال خصوص مذهب امام ابو حنیفه ده میگه بالای نسکی محض بکشین که اگر بمانیش رنگ موزه و راست بیسته. یا اینم علال خصوص جورابایی که پامیری ها میبافن، جورابای پامیری اگر یا بسیار سخت میبافن کو دیدین اما پامیری ها تویجه را هستن مستحکمه. اگر انمون باشد انمون جورابای سخته انم ده میشه. دیگر برادر عزیز جوراب دا محض نمیشه. برادرها شما 600 کسی در اینجا من دیگه سوال داده نمیتونم. 600 کس در افیر بوده سوال داده نمیتونم. نه نمیشوند، این بسیار همش خفه میشوند. تمام حاجی بابا موندهش دیگه خاک با ایشون پگا جمع ده. سوالی که سیاسی من انتظار هم هستم بسیار همین بچه‌ها وای میکنن میگن با لفظ حاضرت تقسیم میزنن وقتی که در داخل همون منتظر ماشین و زنها طاقت سوال میشن. اکی خیلی ادا بابای داملو که انا کار تخصیص از روی عذر
ازرای مثال همون مردک 5-6 هزار کیلومتر تای کرده این دولت اومده که یگان سومک بیاوا و مثلا خب زندگیش بهبود کنه خیلی دولت ها اگه دیگه فرق نمیکنه که تاکسیس مردک باشه زنک سوار نشود یا زنک باشه مردک اینجا دیگه ازرای اگه بنابر ازری که در همین ها هسته هیچی باقی نداره هیچی بنابر ضرورت هایی ساعت چند شد؟ 12 یولی وقت این علی شیخ خدا برکت برادرای عزیز حضور رحمت همه تونده انا خیلی گو او کی کجاشید موزر خواهی کنید که یکی همه تو دعوت به ایرکوز برادران دعوت کنید میروی سه برادرای عزیز موزر خواهی میکنم که یکی اگان گپی بلند گفته باشم کم کم ما هم یعنی 40 بگیر دیگه همین سرای ما برداشتش دیگه قریب قوتش نمونده ولی به هر حال ما یگان گپی بلند گفته باشم موزر خواهی میکنم ما همین سوال به خاطر هم میکردیم که کم بار از شما یک چیز معلومات حاصل بله بکنیم بله به خاطر ما همین چند وقت همین تفسیر قرآن شریف خوانده میرم کدام تفسیر گوش کرد کدام تفسیر در نزد خودت خشای ما در اینترنت یک تا فارسیش یک تا روسیش پیدا کردیم نه ما طولی نه ما زیتا که تفسیر نمیارم ما زیتا کدام تفسیر تو در خشای یگان تفسیر خوندگی هستی اما کدامش که چیز باشد نه ما از همون تفسیر برای تو چی بیارم دلیل حجت بیارم ما امشب میرم تلفن ویدیو میکنم من در چیزم دارم اما کدامش که به نظر شما زیادتر خواندیم که معقول و درست باشه ما الحمدلله ما دارم که ما خواستم خواهش خودت قطعی به خاطر که یگان تفسیرهای حاضر نو برآمده که است مثلا در پاکستان چاپ میشه جای دیگه چاپ میشه او دقیق نیست که اونجا چی است واقعا برای ما گفتم کدام اینجا تفسیر بطریق خودت کسی در هست معقول سکورسی هست بجور این مگون نیست بیوه معقولتر باشه دگاش کنه ما برای شما ای دو تفسیر مثلا زیاد نیست ما ای 10 تفسیر برای خود دلیل میارم همین دو تفسیر آورده در دست پر مفسرای قرآن چی گفتن انشالله دست شما در اگه من سوال رسوندم بازه نمیتونم بفرش خیلی دیگه دیگه سوال خانه برادر هستیم بعد میرسونم مایلش برادر تیماس پاگه وقتی جمعش کنه سوال شما حرکت میکنیم یک بطن همین میشه برادران مسلمانه که بسیار خدا با تقوا میگیرن و حق مردم میخورن و حق تلافی میکنن در مقابل هر جای خدا بلندتر میپرورن اونا را در مورد قرآن در این مورد از قرآن چی میگه خدا چی میگه روز آخرت برادرانش خیلی است گوش کن برادر عزیز میگه مال پیامبر صلی الله علیه و آله داخل مسجد آمد دید که یک آدم برای شش بازی داره اون نماز خونده است ریشه خارجی است نماز خونده است خب بعد گفت که اگر همین آدم از خدا میترسید در نماز برای شش بازی نمیکرد فهمیدین؟ خب انا در اومد که یک آدم نماز بسیار تیز خونده است بعد گفت که اصلی فإنک لم تصلی خیز ای سر نماز تا کن تو نماز نخوندی میگه باز گفته اصلی فإنک لم تصلی ای سر خون نماز نخوندی تو 3 بار خون او حضرت ما ای دیگه نمیدونم چی ای بداری گفت نماز تا به نهایت تیز میخونی این نماز تو نماز نیست خب قرآن برادرای عزیز یک کارایی در زمانهای پیامبرمون پیش پیغمبر اومد عیناً همین سوالی شما رو دادن گفتن حضرت آخی قرآن میگه این الصلاة تنها عن الفحشاء و المنکر قرآن کسی نماز بخونه ای فحشا و منکر نماز منش میکنه یعنی ظلم نمیکنه حق مردم نمیخوره زنا نمیکنه سخنهای فحش نمیگه قرآن گفته است که نماز آدم به همین حالت میاره یعنی تربیه میکنه این چهری میبینیم در بین مردم با همون غیبت با همون یکدیگر را کینه‌گیری خصومت بعد پیامبر من گفت که زیرا اینکه نمازهای اینها از برای خدا نیست فهمیدین اگر نماز از برای خدا باشه برادر عزیز این چیزهایی که شما گفتین
дар байни мо дигар боқӣ намемонад. Лекин намози касе ки ҳамин кора мекунад ва намоз мехонад, аз гуфти пайғамбармон намозш аз барои худо нест. Агар мешуд, Қуръон теса ки намоз ура ислоҳ мекард. Ислоҳ карда ки натонист, пас намозиш намози мардуми мо хасакӣ мегӯянд. Хасакие. توبه باطل میشه. ҳамине бародари азиз. های دوم میکنه. қабул ай? قبول. خای خدا رو شکر. سلامت باشه. این هم غنیمت هم برادر. ما اگه مونده شدیم یک رو گرد ما میبینیم که یک رو گرد اوه گردوندم بکرم. специально هم داد نشکی یا برو گرد میشه. نه. این اگر ما 10 بار که بگردونم تا دیگه این تا شفاعت کنم. یه حضرت با او ترشی و خندیده با اون یاد نکن. نه التماس دیگه سوال نکنی که بفرش دیگه سوال نمیگیره. گاگی من ایده ای اوبلاس بگای دیگه. نیک با او حضرت با او معنو نگو. حضرت مقصد که این تو دادن و به من وای کرنده و خدا وای کرد. اینه مقصد. خدا خیر کنه. تو اگه ما این زورا بسیار قدیمت میشماریم برادرها. این سفری با هم با این قرای دورم با همین خاطر بود که این بعضی شبهه هایی که هست از فهمیش من چیزی را که ندانم میگم نمیدونم برادر عزیز. یک چیزی را که میدانم اگر یکی در شما هم که مثال ندانین میخوام همون شبهه را دور کنم تا خدای مهربان مقصد وقتی آدم که شبهش که دور شید در همون سوالش که یک جواب که گرفت علاقه با چی آرام میشه انشالله با میلش به سوی خدا زیادتر میشه از همین نیاز خیلی خداوند همه کنه با نگهبان باشه بسیار بی‌ندار برادر عزیز خداوند برکاتون خداوند کاراتون هم برکاتی و توفیقای همه تون خداوند زیاد کنه و اخلاصاتون هم زیاد کنه و خدای مهربان همین خیلی محفل ها را همیشه در بین شما با پایندگی نگاه داره و هم خیلی جمع شدن و سر یک دسترخوان نشستن برای چی پیامبرمون میگه که از همه با برکترین یعنی برکت زیاد در طبقی هست که در او دست بسیار باشه مقصد چی های؟ مقصد سرجمی های خدای مهربان همین حدیثی را که حضرت حکمتی که این حدیث داره خداوند نصیب همه شما کنه و همیشه شما سرجم باشید همیشه دیگرتون احترام کنید دوست بدارین و برادر ما را الله مهربان خواهانی هستیم که خیراش قبول گردونه اخلاصشون زیاد گردونه و اینجا برادرایی که اینا بگیم از افغانستان هستند خب اینها را هم برادرای ما هستند اینها هم بگیم مخلص و محبای دین خدا هستند خدا در پناه رحمت اسمتش نگهشون داره اللهم بک اصبحنا و بک امسینا و بک نحیا و بک نموت و الیک در حق غریبا دعا کن حضرت جون همه غریبای برادرای ما که در کدام گوشه و کنار دنیا که هستند خدا کارشون را برار و سفرشون را بخیر الله کی میرویس ما در تاجیکستان لاکی داریم لاکی را میدانی؟ نمیفهمم این میباید تکنیون مدت داریم اینجا میپرتاییم میره بار میکنیم مسئله که من سیاده سوف سیما خروش و رسیده این تبرک شیده که دا بگیم تبرک شیده که کسی نمیدون تبرک ایجا